اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حمیم. ها میم. تنزیل الكتاب من الله العزیز الحکیم. نازل شدن این کتاب از سوی خداوند پیروزمند حکیم است. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. ما آسمان ها و زمین و آنچه را که در میان آن دو است جز به حق و برای مدتی معین نیافریده ایم و کسانی که کافر شدند از آنچه بیمشان میدهند روی گردانند. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ایتونی بکتاب من قبل هذا او اثارة من علم ان کنتم صادقین. ای پیامبر به آنها بگو آیا دیده اید آنچه را که جز خدا می‌خوانید؟ به من نشان دهید چه چیزی از زمین را آفریدند یا اینکه آنها در آفرینش آسمانها شرکت داشتند. اگر راست میگویید کتابی آسمانی پیش از این قرآن یا اثری از علم گذشتگان بر صدق ادعای خود برای من بیاورید. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. و چه کسی گمراه تر است از آن که معبودی غیر از الله را میخواند که تا روز قیامت هم دعای او را اجابت نکند و آنها از خواندن و دعای ایشان کاملا بیخبرند. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. و هنگامی که مردم در قیامت گرد آورده شوند آنها دشمنانشان خواهند بود و عبادتشان را انکار می کنند. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنها خوانده شود کسانی که کافر شدند در برابر حقی که برای آنها آمده است گویند این جادویی آشکار است. ام یقولون افتراه قل ان افتریته فلا تملكون لی من الله شیئا هو اعلم بما تفیضون فیه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحیم. یا میگویند پیامبر خود آن را بافته و به خدا نسبت داده است. ای پیامبر بگو اگر من آن را بافته و به خدا نسبت داده باشم پس شما نمی توانید در برابر عذاب و خشم خداوند از من دفاع کنید. تنها او به آنچه شما درباره آن قرآن میگویید
و گفتگو می کنید آگاه تر است و گواهی او میان من و شما کافی است و او آمرزنده مهربان است. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. ای پیامبر بگو من از میان پیامبران وجودی نوظهور نیستم و نمیدانم که با من و شما چگونه رفتار خواهد شد. من تنها از چیزی پیروی می کنم که به من وحی می شود و جز بیم دهنده آشکاری نیستم. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ای پیامبر بگو به من خبر دهید اگر این قرآن از سوی خدا باشد و شما به آن کافر شوید و شاهدی از بنی اسرائیل بر نشانه های آن در تورات شهادت داد پس او ایمان آورد و شما سرکشی و تکبر می‌ورزید چه بر سر شما خواهد آمد؟ مسلماً خداوند گروه ستمگر را هدایت نمی کند. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. و کسانی که کافر شدند به کسانی که ایمان آوردند گفتند اگر این دین بهتر بود هرگز آنها در پذیرش آن بر ما پیشی نمی گرفتند و چون بدان هدایت نشدند خواهند گفت این یک دروغ قدیم است. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. و پیش از آن کتاب موسی پیشوا و رحمت بود و این قرآن کتابی است تصدیق کننده آن که به زبان عربی است تا کسانی که ستم کردند بیم دهد و برای نیکوکاران بشارتی باشد. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بیگمان کسانی که گفتند پروردگار ما الله است سپس استقامت کردند پس بر آنها ترسی نیست و نه آنها اندوهگین شوند. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. آنها اهل بهشتند جاودانه در آن باشند. این پاداش اعمالی است که انجام می‌دادند. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني
أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ما به انسان سفارش کردیم که به پدر و مادرش نیکی کند. مادرش او را به دشواری حمل می کند و به دشواری بر زمین گذارد و دوران حمل او و از شیر باز گرفتن او 30 ماه است تا هنگامی که به کمال توانمندی و رشدش برسد و به سن 40 سالگی برسد. گوید پروردگارا مرا توفیق ده تا شکر نعمتت را که بر من و بر پدر و مادرم ارزانی داشته ای به جای آورم و کار شایسته ای انجام دهم که تو از آن خوشنود شوی و فرزندانم را صالح گردان. بیگمان من به سوی تو بازگشتم و توبه نمودم و بیشک من از مسلمانانم. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. آنها کسانی هستند که ما نیکوترین کارشان را میپذیریم و از گناهانشان میگذریم و در زمره اهل بهشت هستند. این وعده راستی است که وعده داده میشدند. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. و کسی که به پدر و مادرش گفت اف بر شما، آیا شما به من وعده می دهید که از گورم بیرون آورده می شوم، در حالی که نسلها پیش از من گذشته اند و هرگز برانگیخته نشدند و آن دو خدا را به یاری می طلبند که وای بر تو ایمان بیاور، یقینا وعده خدا حق است. پس او می گوید اینها چیزی جز افسانه های پیشینیان نیست. أولئك الذين حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. آنها کسانی هستند که همان سخن در زمره امتهایی که پیش از آنها از جن و انس گذشته‌اند بر آنها محقق شده است. بیگمان آنها زیانکار بودند. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. و برای هر یک از آنها درجاتی است به حسب آنچه انجام داده اند و تا خداوند پاداش کارهایشان را به تمامی به آنها بدهد و به آنها هیچ ستمی نخواهد شد. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. و روزی که کسانی که کافر شدند بر آتش عرضه کنند و به آنها گفته شود در زندگی دنیا نعمتهای پاکیزه و لذتهای خود را از بین بردید و از آنها بهره‌مند شدید، پس ای کافران امروز به عذاب خار کننده پاداشتان میدهند و این به خاطر گردنکشی و استکباری که به ناحق در زمین میکردید و به خاطر نافرمانی و گناهانی که انجام میدادید. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. ای پیامبر، داستان هود برادر قوم عاد را به یاد آور که چون قومش را در سرزمین احقاف هشدار داد و به راستی هشدار دهندگانی پیش از او و بعد از او گذشته بودند که جز الله را نپرستید، بیگمان من از عذاب روزی بزرگ بر شما میترسم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. آنها گفتند آیا آمده ای تا ما را از پرستش معبودهایمان برگردانی؟ پس اگر از راست گویانی آنچه به ما وعده داده ای برایمان بیاور. قال انما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. هود گفت علم تحقق آن وعده ها تنها نزد خداست و من آنچه را که به آن فرستاده شده ام به شما میرسانم، ولیکن من شما را قومی میبینم که پیوسته نادانی میکنید. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. پس هنگامی که آن عذاب را به صورت ابری که رو به راه وادی‌هایشان است دیدند، خوشحال شدند، گفتند این ابری است که بر ما باران میبارد. هود گفت نه، بلکه این همان عذابی است که در آمدنش شتاب میکردید، بادی است که عذاب دردناکی در آن است. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. همه چیز را به فرمان پروردگارش ویران و نابود می کند. پس چنان شدند که جز خانه هایشان دیده نمی شد. ما این گونه گروه مجرمان را کیفر می دهیم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من
شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. به راستی ما به آنها چنان تمکن و قدرتی دادیم که به شما آن قدرت و تمکن ندادیم و برای آنها گوش و چشمها و دلها قرار دادیم. پس گوشهایشان و نه چشمهایشان و نه دلهایشان چیزی از عذاب الهی را از آنها دفع نکرد و به حالشان سودی نبخشید، چون آیات خدا را انکار می کردند و سرانجام آنچه را که به مسخره و ریشخند می گرفتند آنها را فرو گرفت. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. و به راستی ما قریه ها و آبادی هایی را که اطراف شما بوده اند هلاک کردیم و آیات خود را به صورتهای گوناگون برای آنها بیان کردیم تا شاید بازگردند. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. پس چرا کسانی را که آنها به جای خداوند برای قصد تقرب به خدا معبود خود گرفتند یاریشان نکردند، بلکه از نظرشان گم شدند و این بود نتیجه دروغشان و آنچه را افترا می بستند. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ. و بیاد آور ای پیامبر هنگامی که گروهی از جن را به سوی تو متوجه ساختیم که قرآن را بشنوند، پس چون نزد او حضور یافتند به یکدیگر گفتند خاموش باشید. آنگاه چون تلاوت قرآن به پایان رسید همچون بیم دهندگانی به سوی قوم خود بازگشتند. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقیم. گفتند ای قوم ما یقینا ما کتابی را شنیدیم که بعد از موسی نازل شده است که تصدیق کننده کتاب‌های پیش از خود است، به سوی حق و به سوی راه راست هدایت می‌کند. یا قومنا اجیبوا داعی الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ای قوم ما دعوت این دعوت کننده خدا را اجابت کنید و به او ایمان آورید تا خداوند برخی از گناهانتان را برای شما بیامرزد و شما را از عذابی دردناک پناه دهد. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
و هر کس دعوت کننده خدا را پاسخ نگوید پس هرگز نمیتواند در زمین از عذاب خدا بگریزد و او را غیر از خدا هیچ یاوری نیست. آنان در گمراهی آشکاری هستند. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. آیا ندیدند خداوندی که آسمانها و زمین را آفریده است و در آفرینش آنها ناتوان و درمانده نشده، قادر است بر آنکه مردگان را زنده کند؟ آری، او بر هر چیزی تواناست. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. و روز قیامت روزی است که کسانی که کافر شدند برای عذاب بر آتش عرضه می شوند و به آنها گفته می شود آیا این عذاب حق نیست؟ گویند چرا؟ سوگند به پروردگارمان که حق است. گوید پس به خاطر کفری که می‌ورزیدید عذاب را بچشید. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لن يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. پس ای پیامبر صبر کن همچنان که پیامبران اولوالعزم صبر کردند و برای عذاب آنها شتاب نکن. روزی که آنچه را که وعده داده میشوند ببینند گویی جز ساعتی از روز در دنیا درنگ نکرده اند. این قرآن ابلاغی است. پس آیا قومی جز قوم فاسق و نافرمان هلاک میشوند؟